بسم الله الرحمن الرحیم. گفتار شروع میکنیم ان شاء الله که اساس بازدگاه دکتر صاحبان جانشان. خب به ادامه درس قبلی که خوانده بودیم و اگر شما فکر کرده باشین ما ریکارد قبلی را گفته بودیم که اسپلیت است و لوب ولیوم بود که در قلب چه قسم مثلا گفته بودیم ونتریکل عشق ولیومش بالا میرفت، فقط پرشر بالا میرفت و به مو اندازه چی میشد لود بالا میرفت و چه قسم در گرافا تغییرات میمد که ان شاء الله در هنگام مشکل داشتیم بود آخر سوال کنیم. حال میخوانیم در قسمت اسکولتیشن اف the heart که کدام ساحات زیاد چی است مهم است که در اونجا مثلا ما موضوع قلبی را بشنویم، اسوان اسدو چی است، در کجا شنیده میشه. درس قبلی میره تکرار کرده بودیم که باز گفتیم استریو اسپور چی است. اینا تمام پاتولوژی ریلیتد تو نمو درس را ما میخوانیم. ابتدا که هستم ما میبینیم که کدام ساحات مربوطه چی است، اورتا هست و تریکاسپید است و همچنان پولمونری در کجا شنیده میشه و میترال در کجا شنیده میشه. حالا ببینیم مثلا گفتیم که همیشه ما میگیم که اورتا منشیش از این قسمت چپ چی میشه بلند میشن بیرون میشن، ولی چرا همیشه ما وقتی که میشنویم میره در ساحه ربس طرف راست میشیم چون بیرون میشه از طرف چپ ولی به طرف راست منشه میگیره که باز دیسندش به طرف چپ میشه. پس اینجا گفته که اورتیک اریا میشه چی است، گفته که در سیستولیک مرمر. خب اورتیک اریا رو خب گفتیم اینجا نشونی کرده، گفته که مثلا اگر بر ما سوال میگه که در کدام ساحه شنیده میشه ما باید بفهمیم که چی است. در ساحه لفت اقسم بر ما سوال مثلا میگه که مثلا در مسافه بین النزولي دو اقسم اصطلاحات مثلا استفاده میکنه که right upper sternal border اقسم بر ما میگه. همچنین اگه مثلا میگه که پولمونری در کدام قسمت شنیده میشه باز بر از اون نمیگه که مثلا مسافه بین النزولي طرف راست در مسافه بین النزولي دوم طرف راست اقسم میگم چون به طرف چپ شنیده میشه از راست ایام منشه میگیره. خب اردوی ازی اورتا پولمونری که است مثلا اورتا چپ منشه میگیره به طرف راست میره، پولمونری از طرف راست منشه میگیره به طرف چپ میره. انتو منشویشون چی است، چپ و راست میباشه. از خاطر پولمونری که است به طرف سکند شنیده خب میشه مسافه بین النزولي دوم شنیده میشه ولی به طرف چه شنیده میشه چپ شنیده میشه. پس برای چی استفاده میشه left upper sternal border. اینا رو گفته که در کدام حالت هست که نمی اورتا را ما برش میگیم که آواز خوبتر مثلا شنیده نمیشه طور کلیر نمیشه به شکل مرمر یا یک حالت ابنورمال پاتولوژی آواز میده. کدام حالت گفته میشه میگیم که در حالتی که مثلا اورتا استنوتیک می باشه. وقتی که اورتا استنوتیک باشه چی میشه آواز یعنی میخواد صحیح اورتا ده شنیده میشه که اینا در صفحه دیگه باز مرمر رو میخوانیم. یا مثلا گفته که ده هنگامی که مثلا فلو مرمر باشه که حالت فیزیولوژیک مرمر است که این گفته در حالت ایورتیک والف اسکلروزیس می باشه شکل فلو مرمر که میای یا ادب سیستم میشه مثلا شکل موزیکال است بسیار آرام می باشه. این فیزیولوژیک مرمر است. ولی اگر ما در طرف استنال باردر یک آواز را میشنویم که این بسیار چی می باشه این باز میخوانیم کرشندو دیکرشندو می باشه بالا و پایین میشه. این باز چی است ایورتیک در صحیح ایورتیک اریا می باشه که رایت اپر استنال باردر می باشه. باز برخود ما میتونیم یک دلیل داشته باشیم که اگه مثلا ما در راوند می باشیم در جای می باشیم که از ما پرسان میشه در ویزیت می باشیم از ما پرسان میشه مثلا که تو برای چطور ای کد دادی برای چطور مثلا دلیل چی بود که برای مثلا گفتی که این چی است ایورتیک استنوز مثلا داره یا در صحیح چی است ما میگیم که در صحیح رایت اپر استنال باردر ما هم تو یک آواز رو شنیدیم کرشندو دیکرشندو بوده و به شکل موزیکال نبوده. اگر موزیکال باشه باز او فیزیولوژیک است و باز در حالت ما نمیگیم که مثلا یه حالت پاتولوژیک بوده. دیگه در حالت پولمونری که ایریا هست که گفته در طرف لفت اپر استنال باردر شنیده میشه این نورمال است که سکند نمی مسافه بین النزولي دوم گفته بودیم ولی در سوالات قسم یک مثلا گفتیم سن نماز و تصفیه میشه بازی با کلمات از این سوالات اینا قسمی باشه لفت اپر استنال باردر. خب دیگه گفته که سیستولیک اجکشن مرمر است در هنگام سیستول شنیده میشه. خب گفتیم در هنگام سیستول آواز استو است که از دست شدن پولمونری و اورتا با وجود میاد. حالا گفته که در وقتی که مثلا در خود میوال پولمونری یک استنوز میباشه یک بندش میباشه در وقت ما میتونیم پولمونری یا سیستول چی کنیم مرمر شب بشنویم و همچنان در وقت اتر سپتم دفکت که ایزدی مثلا گفتیم میباشه یا فلو مرمر میشه که این قسمت چی میکنن ما میتونیم امی پولمونری که مرمر بشنویم. ولی اگر نورمال شب بخوایم بشنویم در کدوم ساحه میخوایم مثلا اگر یک آواز نورمال باشه ما بخوایم بشنویم میشه در لفت اپر استنال باردر ما میتونیم بشنویم. دیگه که اینا لازم ما پرسان میکنه مثلا میگه که بخوایم تریک اسپید مثلا بشنویم در کدام ساحه میشنویم. تریک اسپید همیشه به طرف چی است پار استرنال میباشه نسبتا به مو ساحه خودش من کمک به طرف چپ چی میشه شنیده میشه. خب گفتم میشه که در خود ساحه تریک اسپید یا در قسمت چپ یا پار استرنال بر ما میاد کلماتش این قسمی میاد. باز ما میگیم که هیچ چیز تریک اسپید است به هر رقم مثلا لازم میتونه سوال جور کنه. پس گفته که حالا اگر مرمر که شنیده میشه حال سیستولیک مرمر است در کدام پاتولوژی ذات شنیده میشه وقتی که تریک اسپید ریگورجیتیشن میباشه مثلا ونتریکولار سپتم دفکت میباشه. تریک اسپید ریگورجیتیشن در کدام وقت میباشه وقتی که باید این بسته باشه در هنگام سیستول وقتی که باید بسته باشه بسته نمیباشه این باز میباشه و چی میکنه یک آواز ایجاد میکنه. همچنین در ویز است که ده فیزی خب مثلا است که همین خود سپتم است خب یک حالت امبریولوژیک بود که ما تشکیل کردیم. این همیشه نمی یک سوراخ یا یک فلو داره که چی میکنه به طرف راست مثلا به شکل کانتینیوس یعنی پمپ میکنه خونه به طرف راست میبره و چی میکنه یک مرمر حتما چی میکنه ایجاد میکنه.
خب دیگه خب تریکسپید شد که گفتیم تریکسپید میتونه در حالت سیستول شنیده شود مرمرش و میتونه در حالت دیاستول شنیده شود. اگه حالتایی که در حالتایی که سیستول می باشه یعنی قلب باید در اونجا اینمی مرمر اینمی خود وال تریکسپید بسته باشه و در این حالت چی نیست بسته نیست. کدام حالت می باشه؟ وقتی است که مثلا اینمی خود وال تریکسپید چی است ریگوجیتی است یا مثلا ویزدی است که سیستول کده میخواد قلب تقلص کنه ولی بازم چی میکنه بکاپ میکنه بک فلو می داشته باشه و هنگام دیاستول مرمر چاق شنیده میشه. حالت دیاستول است باید قلب ریلکس کنه خون بیاید به طرف ونتریکولا ولی چی است ونتریکولا خون نمیاد. این حالا چی میکنه؟ چون به خاطر اینکه حتما کدام مشکل در خود انزیم وال قلبی وجود نشه شده. کدام حالت است؟ تریکسپید استنوزیس است که تنگی وجود نشه شده. چی نمیکنه؟ طرف بالا یا طرف چپ طرف ونتریکولا آمدن نمیتونه. خب این شد گفتیم که در ساحه تریکسپید چی میکنه؟ در پاراستانال نسبتا به طرف چپ موید میشه در خود ساحه تریکسپید. دیگه حالا در مایترال کاستا در کدام موقعیت موید میتونه بشه؟ مایترال کاستا همیشه به شکل ساده در اپکس شنیده میشه. لاود در اپکس میشه و گفته که ایام مرمرایی که داره بجز از اینمی ما گفتیم یکی ایورتا بود یکی پولمونری بود که اینا گفتیم تنها اگه مثلا ما هم خود میکرویز میشه اگه بفهمیم خود خاصان میشه میگیم که مثلا به طرف رایت هاپر استرنال بوردر شنیدیم به طرف پولمونری به طرف لفت هاپر استرنال بوردر شنیدیم. کدام حالتا گفتیم که سنسات لاودس بود گفتیم که اگه مثلا ایورتیک استنوزیس بود که ما باز میخونیم که کرشندو بود و در پولمونری بود که گفتیم حتما استنوتیک میباشه و در دوش گفتیم فیزیولوژیک مرمرا وجود نشه باشه. اینا لیره سیستول دیستول شی وجود نداره ولی در این قسمت در سیستول شنیده میشه ولی در دیستول ازش شنیده نمیشه ولی از خود مایترال کاستم همچنان تریکسپید کاستا این هم در سیستول شنیده میشه که آواز میده همچنان در دیستول هم اینجا آواز میده. اینجا در سیستول کاستا گفته این مثلا مایترال ریگورجیتیشن میشه یا مایترال والو پرولپس میشه. در این حالت باید قلب چی کنه؟ مایترال بسته باشه ولی بسته نیست. چرا؟ به خاطر اینکه وال قلبی مشکل داره وقتی که مثلا سیستول حالت تقلص است که کانتراکتیلیتی میکنه و خون میخواد از قلب بره. در زمان مایترال چی است؟ ریگورجیتی است تو به طرف بالا چی میکنه؟ این صحیح بسته نمیشه. هدفش از این نیست بسته نمیشه به طرف بالا میره به طرف اتریوم میره. یا مثلا مایترال والو پرولپس است. پرولپس میکنه مثلا وال قلبی مایترال چی میکنه؟ یک چتریگک در مثلا اوزاین میسازه. یعنی خود هدفش چی است که پاپ اوت میکنه به طرف اتریوم میره چون که این چی نیست صحیح بسته نشده به طرف بالا اون یک بوقنگک کار میسازه به طرف بالا طرف اوزاین میره. خب ولی خب چی شد؟ حالت سیستول بود باید بسته میشد نشد چی کرد به طرف یکیش به طرف مثلا ریگورجیتی شد یکی مثلا والو پرولپس بود که چی نشده صحیح بسته نشده ولی در حالت دیاستول این کدام مشکل می باشه که باعث میشه که چی نشه بسته این باز نشه. خب واضح است وقتی که قلب باز شده نمیتونه کدام حالت می باشه؟ حالت استنوتیک وال درست باز شده نمیتونه یک حالت است که استنوتیک است خود وال استنوتیک است و تنگ است درست نمیکنه بس باز مکمل نمیشه. از حالت دیاستول در کدام حالت شده میشه؟ اینجا گفتم اینجا مایترال استنوز در اینجا گفته که در حالت مایترال استنوز این درست شده نمیشه. اینا میگه که ما گفتیم که در حالت left external border گفتیم سیستولیک مرمر اگه شنیده میشد به طرف چپ سیستولیک مرمر اگه گفته بودیم اگه سیستولیک مرمر به طرف راست شنیده میشد مربوط اورتا بود گفتیم اورتیک استنوز است. حالا اگه ای به طرف چپ شنیده میشه این مربوط چی است؟ هایپرتروفی کاردیومایوپاتی میشه که ما در قسمت پایان میخونیم که خب چی است خود از هایپرتروفیک است و وقتی که مثلا پمپ میکنه به شکل شنیده میشه. خب میتونیم مثلا بگیم حالا وقتی است سیستول است مثلا باید درست پمپ کنه به طرف بیرون اوت کنه نه در این حالت چی است؟ قلب هایپرتروفی است و درست چی نمیکنه نمی هایپرتروفیک یا که باز اساسی به طرف هارت فلر میرانی اینی چی است که یک چی میکنه مرمر میشنویم چون این درست کانتراکتیلیتی درست نمیداشه باشه و در حالت دیاستول در طرف چپ در کدام حالت به طرف چپ ما دیاستولیک مرمر میشنویم. خب گفتیم که در حالت دیاستول وقتی که ایورتیک ریگورجیتی میشه پولمونیک ریگورجیتی میشه که بالای اکسلزات کلان گفتیم که در حالت دیاستول چی میکنه مرمر در طرف چپ میشنویم. خب اگه مثلا میکانیزمش مقسم در دسترس ما اسکول گاب فهمیدیم که کدام میکانیزم اما تو سر ما خلاص است که مثلا سوال ببینیم با میکانیزم ما میفهمیم که مثلا به طرف چپ ما چرا مرمر شنیدیم به طرف راست چرا شنیدیم. اما اگه مثلا میره قسم امر خود مثلا مقسم یک چیز جور کنیم که دقیقاً چه مثلا یادمون نره دفتر سوال ببینیم مریض ببینیم بفهمیم مثلا میگیم که مثلا کرشندو کاستا اگه مثلا به طرف لفت شنیده میشه کاردیومایوپاتی است دفعه میفهمیم کاردیومایوپاتی اگه طرف راست شنیده میشه باز بر ما گفته میشه که این مشکل چیه باشه. ما پیشتر هم گفتیم که رایت اپر استرنال بوردر بود اینا چی میگیم ایورتیک استنوز است. حتما در ایورتا کدام مشکل است که چی کرده طرف راست ما مرمر شنیدیم عین شکل است ولی طرف راستش چپش کاردیومایوپاتی به طرف راستش ایورتیک استنوز است. همیشه در حالت دیاستول اگه ما مرمر میشنویم به طرف چپ اگه مثلا در لفت ما میشنویم بفهمیم که در طرف لفت همیشه در حالت دیاستول دو دونه وال کلام ریگورجیتی میشه. خب تقریبا جایی که مثلا هیچ از ما در کلینیک زیادتر کار کردیم مثلا امروسکوپ شاید ما زیادتر تون چیکار باشین مثلا مرمر خونی خو خود صدای قلبی اسکولتی کردیم چون در فیزیکال اگزامینیشن می‌کردیم ولی اینجا واضح معلوم شد که در کدام ساحات ما بانیم که یک آواز بشیم گفتیم مایترال اپکس تریکسپید به طرف خود اون ساحه نسبتا چپ یا پاراستانال برش مثلا میگه اگه مثلا رایت پاراستانال بوردر سکند انترکوستال اسپیس که میگفتیم نی در اونجا اگه مثلا در رایت بود اورتا اگه به طرف لفت بود پولمونری اکس میشه ناسان میشه اینا رو میبینیم
کدام منوورا یا کدام مانورا که میگن اینمی کدام حالت ها باعث میشه که یک در قلب یک چنجز ایجاد کنه، یک کاردیوواسکولار چنجز ایجاد کنه، یک فیزیولوژی تغییر بده و چی کنه مرمرا را گفته به کدام حالت ها مرمر دی زیاد میشه، در کدام حالت ها چی میکنه مرمر دی کم میشه. مثلا اگه این مناوره رو ما اجرا کنیم اینی مرمر را زیاد میکنه، اینی مرمر را در این حالت کم میکنه و در قلب کدام چنج ایجاد میکنه. مثلا ما در قلب گفته بودیم که پریلود داشتیم که ما کل دلیلش هم در فیزیولوژی در ابتدای فیزیولوژی گفتیم که پریلود چی بود، افتارلود چی بود، استروک والیوم چی بود و چی دقیق نداشته تمام فهمیدیم. حالا میریم مناورا یا همون منیور چی میباشه؟ یکی استاتیک والسلوا استرنت است. در این حالت کس مثلا یک نفر استاده است یا والسلوا کس مثلا یک حالت است که یک نفر چیزی است که ایستاده است، یکی در حالت دیفیکیشن میشه مثلا فشار داخل بدن زیاد میشه، در این حالت این مناوره رو بنام والسلوا میکنه. یک نفر که استاده میباشه، یک مناوره است مثلا یک مناوره است که اکثرا در تلنبرگ پوزیشن ها دیده در پوزیشنایی که یک نفر فشارش پایین میباز پاش بلند میکنن. این قسم پسیو لگ ریس است که پای مثلا وقت پای بلند کنن چی میشه، در حالت لی داون باشه، حالت خوابیده باشه پاش بلند کنن، در اینجا در قلب چی چنجز ایجاد میشه. اسکویتینگ است مثلا یک نفر تو حالت چندک میباشه، اون حالت اسکویتینگ است که اکثرا گفتیم بعضی مریضای که باز ما میخوایم در کانجنتال هارت دیزیز که اکثرا اون قسم یک پوزیشن بر خود میگیره، یا هنگ گریپ است که مثلا امی دست خود امر دستای خود بازوی خود خوب محکم میگیره. یک قسم دیگه حالت انسپایرشن است که باز نظر امو اسپلیت که دینا روز خوانده بودیم در دست گذاشته در اینجا باز دوباره تکرار میشه. خود حالتی که مثلا یک نفر حالت مانوری والسلوا برش ایجاد میشه یا مثلا استندینگ میشه، حالت ایستاده میشه، این حالت چی میشه؟ نظر به خود جزوی زمین گفتیم که تمام میبریدو کاسته چی میکنه به طرف پایان خونش سر میکنه وقتی که استاد میشه. از این خاطر مثلا یک نفر که فشارش بلند پایان میباشه که مثلا زیاد استاد شه خودگام خون به طرف پایین به دماغ نمیشه، چی میکنه دفعتا زوف میکنه به حالت سینکوپ میره. اینا اینجا میگه که اگه مثلا اینمی خون به قلب نمیرسه این حالت چی گفته میشه؟ پریلود کم میشه، یعنی اونمون مقدار خون ریتورن قلبی کم میشه. لو لفت ونتریکول والیوم اقدر بر قلب خون میاد اونم قدر لفت ونتریکول پر شد اونم قلب پمپ میکرد. اینا اینجا چی گفته که لو پریلود لو ونتریکول والیوم کم شده. اینا ده حالات که مانور دات انکریز maneuver that increase that maneuver. خب كم كمان ممكن سيقال شيء اینجا گفت که اینمی مرمرایی که مرمرز that increase that maneuver که حالاتی که مثلا مرمر امرای اینمی مناوره زیاد میشم کدام حالات می باشم؟ در حالت که وقتی که حجم قلبی کم می باشم این میترال والف بسیار باشه. میترال والف وقتی که پرولپس میکنم مثل که گفتیم می خود والو قلبی یا میترال کسن تقسیم چتیگه که طرف زین میسازه اینمی والو مثل چتیگه کور میشه. این چه قسم می باشه؟ این کس در وقتی که مثلا لفت ونتریکل می والیومش کم میشه، والیوم کم میشه که خود وقتی که لفت ونتریکل والیوم زیاد شوه یک کشش ایجاد میکنه، این قسم یک کشش ایجاد میکنه و اینمی والو به طرف پایان چی میکنه کش میکنه، این قسم جمع میشه. والو خود مثلا دیگه دو دانه دستمونی انگشتای ما یکی به هم دیگه دو قسم والو خود کش میکنه و بسته میشه. قسم ایمیجینیشن کنیم دیگه. خب اینا اگه اینمی خود چی قلبی اگه اینمی خود لفت ونتریکل والیومش کم باشه هیچ میکنه ایلیا مت سیستولیک کلیک ده شنیده میشه که در بعدی ما مرمرش میخونه مت سیستولیک کلیک گفته که هیچ میکنه در مت سیستول یک کلیک شنیده میشه که آواز شنیده میشه به شکل مرمر یک حالت ابنورمال است تو آواز قلبی لپ میکنه، اما در بین از اونمو وقتی که سیستول میگه در بین از اونمو ایرلیر یعنی وقت نسبتا یک کلیک شنیده میشه که آواز غیر نرمال شنیده میشه که یکی واسطه چرا این زیاد شده وقتی به خاطر زیاد شده که ونتریکل چی کرده حجمش کم است. یکی هم ده می خود هایپرتروفیک کاردیومایوپاتی یا هایپرتروفیک ابستراکتیو کاردیومایوپاتی است که خود می قلب است. این قسمت مثلا این خود پاتولوژیش میفهمیم این قسمت که یک چی است چی میگن برش که خود یک حالت ژنتیکی می باشه که اگه خودش تورنر سیندروم اکثرا دیده میشه. این قسمی است، این قسمت والد انترونتریکولار که که بین دو دونه ونتریکل می والی که می باشه نسبتا چی میکنه هایپرتروفی میکنه و این هایپرتروفی از است اکثرا گفته که در مریضای دیده میشه که وچ مثلا به شکل چی می باشه اکثرا یک حالت نه سندروم تورنر نیست، ایده حالت اتوزومال دومیننت می باشه که مشکل ده چی می باشه مشکل ده خود پروتئین مایزین است، خود مایزین دفکت می داشته باشه و چی میکنه ایجاد میشه در بایوکیمستری شاید خوانده باشین که اتوزومال دومیننت این چیزا چی می باشه. خب این چیز هایپرتروفیک کاردیومایوپاتی در حالت حالا چرا مرمر این انترونتریکول سپتوم چی به مرمر چرا مرمر ایجاد کنه؟ حال گفتیم والیوم اینجا چی شد کم آمد، مرمر اینجا زیاد شنیده میشه. دلیلش چی است؟ این قسمتی که مثلا وال مایترال است که میبره قسمت نسبتا وال است خودت چی میکنه اینجا مثلا مایترال بود اینجا مثلا نیورتا است که میبره، یعنی اینا وقتی که والیوم کم باشه اینجا مثلا لفت ونتریکل والیوم چی است بخیل لو است این چی باشه این وقتی که لو میباشه تو ایمیجین کنید که مثلا یک بکنه آب نباشه مثلا بکنه
وقرار مثلا اگه ما هوا پر کنیم چه قسم میشه بدون هوا باشه، بدون هوا باشه تو شل میباشه. اینجا منطور است این شل میباشه، یعنی این جایی که مثلا مثل بور بیرون برآمده قسم یک پوند دیگه که ایجاد کرده که کدی مایپتی ایجاد شده، ایچ میکنه دگام خود کلان میکنه جای تنگ میکنه و اونمو وال دگام تنگ میشه. وقتی که ما بخوایم مرمر بشنیم نمی خلا چیسته یک مرمر شنیده میشه، گاز شنیده میشه، چون چی از ولیوم دیگه کم است به شکل یک بور یک پوند دیگه کرده می قسمت اندرونتیک سپتوم موجود نداشته باشه و باعث میشه که مرمر شنیده شه. چون که به خاطر که اینمی والو میترال و همچنان اینمی اورتاچ شده اینجا تنگک شده، نسبتا تنگ شده چون اینجا ولیوم کم است. ولی اگه مثلا ما اینو پر کنیم ولیوم بخی زیاد بسازیم اینجا باز پایانش میاد. این اگه مثلا ما ولیوم خوب پر بسازیم قسم ایمیجن کنیم که این طرف کش میشه جدار، این طرف کش میشه، یکی به هم دیگه چی میشه نزدیک میشه. حتی امی صحیح که چی کده هایپرتروفی کده هایپرتروفی کاردیومایوپاتی قسم کده این قسمت است. اینجا چی میکنه اینجا حجم زیاد شده، این میرم کش کرده، یکی به دیگه بخی شده نزدیک شده رفته و امور چی کنه مو بوگه که تو به شکل فلات یا هموار ساخته. از امی باعث میشه که نمی وال که استنوتیک بوده این وال چی شوه پس دوباره باز شوه و اینجا هیچ ما کدام مرمر نشویم، چون این نمی وال باعث شده بود که این قسمت هم والا و قسمت ابتدا خود بالا است، این قسمت چی میکنه نسبتا تنگ میسازه و اینجا چی میشه مرمر شویده میشه. خب اینجا گفتیم که یکی چی بوده از باعث چی بود گفتیم که لفت ventricular ده اینجا لو ولیوم بوده و اینجا لو ولیوم بود که چی شده شویده شده. در کدام حالت‌ها اینا اینمی چی میشه می مرمر کم میشه وقتی که گفته که most murmurs low flow through stenotic regurgitation valve ها. گفته که اکثرا وقتی که می مرمر که از باعث فلو لو می باشه در حالت استنوتیک و regurgitation most مرمر گفته چی میشه از باعث اینمی است که فلو کم است، مثلا در regurgitation هم فلو کم می باشه می پس دوباره چی میکنه بکاپ میکنن نه و در استنوتیک هم است که مثلا بیرون شده نمیتونه پس در مصاحب باقی میمونم. بعد چی میشه فلو در جایی که مثلا خوبتر بود ما گفتیم در جایی که مثلا نمی الفنتریکال خوبتر فلو کرد با ما اندازه چی میکنه امی ماتریال والف پرولپس هم خوبتر میسازه کدام مرمر نمیته و نمی خود هایپرتروفی کاردیومایوپاتی هم کدام مرمر نمیته و بهتر میسازه. خب ببینیم مثلا امی مثلا خب این مثال که مثلا اینجا لو بود اینجا امی مش میکنیم امی مثلا یک مریض این یک مناوره ایجاد میکنه که پاسیو لک رئیس است. اینجا چی میشه وقتی که گفتیم وقتی که مثلا فشار پایان میشه ما این پای از این مریض مثلا در حالت خوابیده بلند میکنیم، دلیلش چی میباشه؟ دلیلش این بود که پریلود زیاد میسازه، ریتورن قلبی زیاد میسازه، پس از این پای چی میکنه خروج جاذبه زمین نگاتیو میشه منفی میشه، پس دوباره این مقدار خونی که در پاها مثلا در مریض جمع شده تمام از اینا چی میکنه به طرف قلب ریتورن میکنه به طرف رایت اتریوم میره از طریق سوپریور وینا کاپا اینفیریور وینا کاپا. پس این چی گفتم high payload high left ventricular volume most murmurs high flow through stenotic regurgitation valve. گفته که high flow اینجا صورت گرفته و باعث شده که چی کنه مرمرم نسبتا گفته به این حالت کسش میکنه مرمر خوب میشه، یعنی که پس همون گپ شد نه که فلو زیاد شد پس بکاپ زیادتر شد و ما اندازه چی میشه دوباره امو ولیوم قلبی مثلا امو لفنتریکال ولیومش خوب میشه هم ده هایپرتروفی کاردیومایوپاتی در شکل امو صحیح کاردیومایوپاتی که او فلات میسازه و همچنین اگه مثلا مایترال والف پرولپس باشه روش میکنه کشش ایجاد میکنه باعث میشه کوچ نکنه دوباره پرولپس نکنه. اینا رو میگه که اگر مثلا خب اینجا اسکوتینگ گفته که نسبتا به مو ارتباط داره این قسم آورده که در اسکوتینگ گفته هایپر لود است های افتر لود است که مثلا یک مریض به شکل شندک میشینه یک فشار ایجاد میکنه که امید چی میگه اسکوتینگ میگه که مثلا هی مثلا یعنی پریلود زیاد میسازه ریتورن قلبی زیاد میسازه افتر لود زیاد میسازه خود که در مقابلش امی خود فشار که در مقابل یک در مقابل از خون باب میشه از قلب بیرون میشه امینو زیاد میسازه های لفنتریکولار ولیوم دیجش میکنه لفنتریکال ولیوم زیاد میشه که گفته موست باز عین گفته دیگه گفته که ماتریال والف دیجه گفته که ماتریال والف های لفنتریکال و لتر بس هیستوریک و همچنان هایپرتروفیک کاردیومایوپاتی است های لفنتریکال ولیوم دیجه چی میشه مرمر کم میشه. در حالات که مرمر زیاد میشه چی بود؟ در حالات بود که مثلا گفته بود پس چه کنید این قسمت این دونه تقریبا چی است برعکس یک دیگه است. در اونجا فلو کم بود صدا شنیده میشد مرمر، وقتی که ما فلو رو چی کردیم زیاد ساختیم دیگه شد دیکریز شد مرمر دیکریز شد اینجا های بود دیگه دیکریز شد نظر به مانوری که جوشا و دسکریتینگ هم نسبتا گفته وقتی از اینکه در اون دسکریتینگ کس باز افتر لود هم زیاد میسازه یعنی نسبتا چی که اینجا بازی فرق داره یک خط بینشون ایجاد کرده ولی بازم اونم مرمرا که کم زیاد میشه یک چیز است. وان گریپ که گفتیم به شکل نزدیک بازی خود کم بگیرید یک قسمت چه قسمت که های افتر لود های ریورس فلو اکراس اورتیک والف های لفنتریکولار ولیوم. خب در مقابل از اونم مقدار خونی که از لفنتریکال ولیومی که پمپ میشه در مقابل یک فشار بسیار زیاد ایجاد میکنه که گفتم مو افتر لود چی میکنه زیاد میسازه و فلو را از طریق خود اورتیک والف چی میکنه زیادتر میسازه. خب چه است گفته که most other left sided murmur اکثر میگه مرمرها در کدام حالت در هند گریپ بیشتر زیاد شنیده میشه میگه مثلا اورتیک ریگورجیتیشن باشه مایترال ریگورجیتیشن باشه یا ویزدی باشه چرا به خاطر اینکه مثلا در اینجا افتر لود چی است در مقابل خون چی است بسیار زیاد با ما اندازه افتر لود هم بالا رفتم اینا اورتیک ریگورجیتیشن هم چی کرده افتر لود بالا برده چون خود خون خود زیاد است پس میگم قدر پمپ میکنه پس بکاپ هم داره. مایترال ریگورجیتی است مایترال ریگورجیتی چرا به خاطر اینکه مثلا باید تقلص کنم قلب باید کنه بیرون کنه وقتی که هنگام که بیرون میاد مقدار به چی میره با لفت اتریوم میره همچون در ویزدی است که چی میکنه یک مقدار فلو رو به طرف چپ
از چپ به راست انتقال میدم و این چیز بازم هی به شکل همونطور کانتینیوسلی چی میشه کلش باعث میشه که چی کنم هند گریپ بسازه و دیگه گفته که خود در کدام حالت گفته لو ترانس یکی ایورتیک استنوزیس است گفته در اینجا لو ترانس ایورتیک والف پرشر گریدینت است که اینجا مرمر گفته در این حالت اگه مثلا ایورتیک استنوز باشه هند گریپی که مرمر کمتر شنیده میشه چرا به خاطر از اینکه اینجا والف کسته دو والف قلبی کسته گفته چه میشه که پرشر گریدینت بینش ایجاد میشه یک طرف زیاد میشه یک طرف کم میشه بازم افتر لود چی میکنه افتر لود بالا میسازم و باعث میشه که یک فشار ایجاد میکنه یعنی وقتی که یک فشار مثلا در مساحی اورتا ایجاد میکنه این باعث میشه که ایورتیک استنوز نسبتا باز شوه یک چیز اقلش مثلا یک فایده بهش برسونه که اونم مرمر کمک پایین میاد دیگه گفته که هایپرتروفی کاردیومایوپاتی است که ولوم چی میشه زیاد میشه اینا اینجا انسپایریشن گفته که ما دین روز دیگه گفته بودیم که ما در انسپایریشن اسپلیت ایجاد میکرد همیشه اس تو اسپلیت که خوب صحیح وضعی هم تشریح کردیم گفتیم که خودتون درس گذاشته شنیده باشین که دو گفته بودیم از دو کس باید به صورت فیزیولوژیک امی اورتا و پولمونری وقتی که بسته میشه فاصله بین از اینا می باشه امی فاصله اگه مثلا بسیار یک فاصله کم می باشه به صورت فیزیولوژیک می باشه این از خاطر چی است از خاطر اینکه که وینوس ریتورن به طرف رایت اتریوم زیاد میشه و تا زمانی که پولمونری بسته میشه که رایت ونتریکل خود تخلیه نکنه به طرف پولمونری نره از طرف پولمونری والف هیچ بستگی صورت نمیگیره ولی اگه مثلا خوب خالی نشه در کدام حالت است که مثلا خالی نمیشه وقت زیادتر میگیره بعضی وقتایی بود که مثلا گفته بودیم که پولمونری چی میباشه استنوتیک بود که باز باش گفته بودیم که واید پالس واید اسپلیت بود و فکس اسپلیت بود که گفته بودیم در اسپیریشن که بود در باز گفته بودیم ایز دی است اول کلش در تشریح کرده بودیم وقت رسیده بود که گفته بودیم ما که بیخی برعکس کلش عمل میکرد در اسپلیت گفته بودیم همیشه پی 2 بسته میشد نه وقت حالا چی میشه حالا ای دو نه وقت بسته میشد حالا اونمو در این حالت ها میباشم اینجا گفته اونمو رو گفته که به نام چی میشد به نام پارادوکسیکال پالس میشد نه اینا گفته که انسپیریشن های وینوس ریتورن تو رایت خو همیشه اینمی وقت ما میخوایم اینمی دمی مانوری انسپیریشن کدام اگه مثلا انسپیریشن یک سوال برام میاد و اونجا مرمر اینکریز میداده باشه اکثر وقتا موست کامن همیشه طرف راست مشکل می داشته باشم و او کدام مشکل بسیار زیاد خود باز مرمر ما میگیم که باز پارادوکسیکال پالس شنیده میشه که پولمونری والف استنوتیک می باشم اما چی است در اینجا باز گفته که های وینوس ریتورن تو هارت هر قدر که گفتم وینوس ریتورن زودتر میشه به قلب چون چه است یک حالت انسپیریشن است فشار داخل توراسیک کم میشه و فشار از بیرون اجازه میده فشار زیاد امی سوپر وینا کاوا و فول وینا کاوا به طرف رایت اتریوم خون تخلیه کنه در حالت میگم که های وینوس ریتورن تو رایت هارت و لو وینوس ریتورن تو لفت هارت دیگه میشه اینا کدام حالت است گفتیم که این مرمر زیادتر میکنه موست رایت ساید مرمر اینکریز ویت انسپیریشن همیشه رایت ساید مرمر رو به این حالت انسپیریشن چی میکنه طرف راست همیشه مشکل اگر رایت ساید مرمر برام میاره در انسپیریشن میباشم و میگه این نمیشه مرمر شونده شد موست کاملش به طرف رایت ما انتخاب میکنه و بسیار زیاد گفته که در حالت بسیار زیاد کم میشه موست لفت ساید مرمر اینکریز ویت اکسپیریشن اکثر میگه طرف چپ کاست طرف چپ قلبی با انسپیریشن مرمر چی میشه با اکسپیریشن مرمر کم میشه یعنی اکسپیریشن وقتی که بود مرمر ما طرف چپ قلبی در نظر میگیریم ولی اگر مرمر در انسپیریشن زیاد شد در انسپیریشن باز ما چی میگیم طرف راست قلبی مرمر است خب تقریبا این مانورا و همچنین خود مرمر کدام حالت زیاد میشه کدام حالت کم میشه کدام چنجا را در کاردیوواسکولار ایجاد میکرد در فیزیولوژی قلبی ایجاد میکرد رو فهمیدیم خب این صفحه دیگه که مرمرا رو گفتم دیگه تمام مرمرا رو تشریح کرده حالتاش گفتیم در قلب کسته مثلا یکی ما در حالت سیستول مرمر میدوشته باشیم یکی ما دیاستول مرمر میدوشته باشیم که اگه مثلا در حالت خود یک حالت میشه که مثلا قلب سیستولش چی میکنه مثلا مشکل پیدا میکنه باز میگیم که خب حتما مشکل در سیستول باید قلب درست مثلا مایترال بسته میشد حتما مایترال بسته نشده ریگورژیتی هستن یا مثلا خود ایورتیک باید چی میشد باز میشد مثلا باز درست نشده حتما ایورتا استنوتیک هستن یا مثلا خود پرولپس در خود مایترال هستن یا در هنگام تقلص قلبی از خود ونتریکولا بیرون میبرد خون باسانی ولی حتما چه است کدام مشکل هست یک مجرا حتما بین دو نفس سیمپتوم وجود داشته باشه که باز براش ویزدی میگفتیم که یک حالت امبریولوژیک کانجنیتال بود که از وقت تا حالا هیچ کنه باز باقی مونده خب در حالت سیستول اینی کاندیشن ها هست یعنی حالات هست که باید میشه مرمر ما بشیم در حالت سیستول ولی باز در حالت دیاستول همیشه گفته بودیم که باید ما در حالت دیاستول خو اورتا بسته میباشم ولی در حالت دیاستول اورتا باز باقی مونده ریگورژیتی که در موال به طرف خلف اومده یک مرمر ایجاد کنه در حالت دیاستول باید ماتریال درست باز باشم ولی این کاندیشن باعث شده که مثلا تنگی از یا ماتریال استماتیک است باشه که حالت اینا تمام از اینا رو هر نقطه زیر مطالعه با تمام دیتیلش میبینیم که چرا چی ایجاد میشه اینجا در ابتداش میبینیم مثلا گفتم در ایورتیک استنوزیس اول چی شده اورتا این استوکا اس1 کاست خو ماتریال چی است ترایکسپید است این چی شد بسته شد وقتی که بسته شد حالا وقت است که S1 S2 چی میکنه پمپ میکنه قلب مقدار زیاد خون از لفت ونتریکل چی میکنه بیرون میکنه اورتا پمپ میکنه اما چی است اورتا استنوتیک است در اینجا وقتی که اورتا باید پمپ کنه استنوتیک است پیش از وقت چی کرده این یک مرمر ایجاد کرده چرا هیچ وقت باید تو مرمر ایجاد نمیشه ما در حالت نرمال فیزیولوژی گفته بودیم این قسم است S1 است
میشه باز یک خط ایجاد میکرد، باز این قسم میمد یک چی بود بینشان، یک فاصله بود بین از اینا. اترام بود که مثلا پیش پیش اینا سکند اینجا کرشندو دی کرشندو بعد اینمی اس وان کاستم در صحیح اس دو پیش از اینی اورتا بس شما ببینید مثلا همین موجا بالا رفته باز پس پایان اومده کرشندو دی کرشندو به می واسه گفتم میشه که گفته اینا خوب میخوانیم گفته کرشندو دی کرشندو ایجکتد مرمر لاودست ات هارت بیس. خب ایوتی که سنوز گفتیم در رایت بر ما چند چیز ببینید اینجا گفتم ما اگه مثلا بخوایم بفهمیم ما دلش باید بفهم ببینیم مثلا اگه ببینیم در طرف راست گفته ایده چپ گفته ما ایده حفظ کنیم مثلا که ایورتا کس رایت اپر استرنال باردر است بس حالا بر ما رایت اپر ندادم بر ما قسم میته که هارت اف بیس اف د هارت میته بیس اف د هارت اینا دیگه ما چه میدیم که طرف راست به چپ بود اگه گفته بودیم ما خود حفظ کرده بودیم که اگه طرف راست قلبی باشه خیلی هایپرتروفی کاردیومایوپاتی اگه طرف چپ قلبی باشه خیلی در چی است اپتیکسنوس است حالا خب بیس اف د هارت است خیلی چی است بیس اف د هارت اینمی چی میگه اینمی ترک امتحان است که سوالای امتحان همچنان سوالای یوردو ام باز یا باز میبینیم که تمام از به میشکل سینونیما نوما کلمات از این اضافه شده که گفتم بیس اف د هارت روت اف د هارت رایت اپر استرنال باردر این قسمی برام ذکر میکنم اینجا گفتم گفته در روت اینجا گفته که هارت بیس شنیده میشه پس میفهمیم هارت بیس که اون قسمت طرف اورتا است مربوط اورتا میشه طرف بالای این قسمت البته اپکسش به طرف پایین است این بیسش به طرف بالاست بیس اورتا به طرف بالا میره در این قسمت میباشم. خب ایچ میکنه ایجاد میشه اینا گفته که ای ده بیس اف د هارت شنیده میشه لاودست میباشم و در هنگامی که ایجکشن مرمر در هنگامی که خون میخواد بیرون کنه دونمو زمان دونمو تنگی اورتا یک یعنی بندش اورتا خون میخوره اونو تو مرمر ایجاد میکنه که کرشندو گفتم که بالا میره پس پایین میاد بالا پایین رفتنش هم دلیلش چیه که میخوره این خون دونمو تنگی میخوره این بسیار زیاد یک صدای بلند ایجاد میکنه پس که به طرف پایین میاد پس آواز پایین میاد کرشندو به شکل میشه ولی لاودست استر ردید به طرف کرتیت میشه. خب اگه مثلا گفته که نسبتا مشکوک میشیم در بیس اف د هارت رایت اپر استرنال باردر ما میشنیم خب میگیم رایت اپر استرنال باردر باز مشکوک میشیم که نسبتا طرف چپ نباشه کاردیومایوپاتی نباشه او از اونجا به طرف کدام چی نکنه بشه بس میکنه امی کرتیت گفته کرتیت پالس هم ازش که فالو میکنیم که اکثرا گفته از طرف اوتیک سنوزس کرتیت پالس هم چی میکنه ایرادیت میکنه و اینجا اینا گفتم سافت اس2 اینجا اس2 سافت مثل که مثبت منفی ایجکشن کلیک باشه وقتی که میخواد ایجکت کنه یا مقدار خون بیرون کنه در زمان چی میشه یک مرمر شنیده میشه ولی در اس2 است و این آواز اس2 رو ما گفته بودیم که همیشه چی میشه در پولمونری اس2 اسپلیت کس همیشه در پولمونری می بود ولی یک آواز چیش ما گفته بودیم که او همیشه پولمونری گفته بودیم که واید است یکی اسپلیت است که گفته بودیم فیزیولوژیک است نرمال است ولی یک گفته بودیم به شکل پارادوکس بود که آخرش گفته بودیم که پارادوکسیکل چی بود اسپلیت بود که چرا کم بود که گفته بودیم ایورتا کاست در اونجا بیشتر از پولمونری بسته میشه این قسم بود ایتو باز انتیاگلیت بود باز پیتو بود این قسم بود و دیگه گفتم که بیخی برعکس از بود اکسپایریشن شنیده میشد و دیگه گپا داشتم میخواد در اکسپایریشن نبود مثلا لیپ که میشد حالت اکسپایریشن می بود و خب در ریویو درس گذشته تمام از اینا تکرار کردیم ولی گفتیم کی چی هستن به شکل خب اینا لگن بر ما میگه اس تو صاف پس میفهمیم کنم مربوط چی هست مربوط پارادوکسیکل پالس میشه که از اونجا باید ما هست و دیگه گفتیم پالسش کسا پالس پرپس تردوس یعنی قسم شاید بر ما بیا که باز ما معمولا میگیم یک پالس بسیار دات ویک هستم و دیگه گفتم ویک پالس اند لیپ پیک می باشه که بسیار دات به حالت تاخیر چی میکنه به حالت پالس از اینا میبینید چون ایورتا استریتیک از دی از خون نبره که پالس دی ایجاد شه بسیار پالس ویک میشه همچون پالسش دیلی میشه بسیار با تاخیر ایجاد میشه تو پیش ضربه نمیزنه که مثلا ما جاهایی که پالس شده میشه از مثلا دمی صحیح انستما بتصاحیر جسم مثلا ایده میشنویم اینجا چی است او به شکل تاخیر مهم میشه در فیزیکال اگزام ما ایده کرده بودیم هو دیدم مثلا پالس از نورمال چه قسم میشه امرای نورمال وقتی که میبینیم چی است پالس پرپوس اند تردوس قسم ویک برش میشه که واسه اینجا اینی چی داده این پس دادن. خب نه چی گفته کلینیکال اسوسییشن این تو کس اکثرا میگه که ایوتیک سیروز میداشته باشه یا اگه از سن بالا 60 ساله می باشه ما بهش میگیم که حتما خب بالای از کلسیفای کرده از پایس کلاسیفیکیشن ایجاد شده ولی اگه در افراد میشه که بسیار مثلا اینو کلون نسبتا مثلا بین حدود 50 تا 60 سنشون گفته اینجا ما میفهمیم که حتما اینجا باید کسب ایوتیک والو مشکل داشته باشه این یک حالت است که در چی بود در یک مشکل ترنر سندروم در اونجا ایجاد میشد که با شکل چی بود که مثلا خانم‌ها ایکس می داشته باشن اینجا در چی بود به شکل ایکس او بود ده اونجا ایجاد میشد دیگه دا مریض گفته که تریکاس باشه بایکاس میشه دو والف دو به شکل دو لیفلت می باشه یا دو دانه می باشه و دا اونجا چی میکنه یک سر ایجاد شده میتونه. خب اینا رو میگه که در اینجا یک نوت هم دادن که گفته دی نمونه کم جور کرده اولشون که باز هر کدوم از اینا شده شده یعنی خفه به شکل نمونه جور کرده فرصت گفته که اینا سنکوپی میشه چون قلب درست پمپ کردن نمیتونه خب هر کدومش یک مکانیزم از وجود داره که ما میتونیم میگه مثلا لاجیکال بگیم که قلب درست پمپ نکرد پس سنکوپ شد مریض بعد ذوب میکنه دیگه قلبش درست خون رسانی درست نکرد انجین میباشه دیسپنیا هست نفس تنگی مثلا انجین درد قلبی می داشته باشه دیگه وقتی که مثلا
حرکت میکنه چی میشه دست میاد نفس تنگی پیدا میشه ولی ونتیکل کس فشار سرش بسیار زیاد است از ورتو کدا ولی ونتیکل بسیار زیاد است کی کلش دلو ولیوم تمامش خواندیم فهمیدیم دیورینگ سیستوله این هنگام سیستول تمام چی میشه ایجاد میشه خب چی شد این خلاص شد و بس بشون فهمیدیم کرشندو دی کرشندو بود و در روت بیس یا در رایت پرستان بودن شونیده میشد و گفتم دیم دیگه پاس ویک است و پلس به شکل پارادوکسیکال اسپلیتش به شکل چی است بس بعد من في اجكشن كليك می داشته باشه که اونم دلیلش گفتیم و پارادوکسیکال اسپلیت باشه دیگه ایجاد میشه دیگه مایترال اند تریکاسپید ریگورجیتیشن در این حالتی که مثلا سیستول از باید یا بسته باشه دوی از این بسته باشه که صدای اسوان ایجاد میکرد نه دوی از بسته شدن از مو ایجاد میشد یا باید ترتیش بسته باشه ولی در حالت وقتی قلب ریگورجیتی میکنه وقتی قلب میخواد سیستول کنه یا کانتراکتیلیتی کنه دوی از باز است اردوش ریگورجیتی از باز است و سبب نشده مقدار خون یک مقدار خون چی میکنه به طرف اتریوم و چی میکنه یا بکاپ میکنه یا از طرف راست بکاپ میکنه حساب شب در این زمان مثلا بسیار کم نادر است ولی مثلا یا مایترال می داشتم مشکل تریکاسپید به طرف بالا یا به طرف رایت اتریوم یا رایت ونتریکل چی بکاپ کرد دیگه چی شده میشه میگه هالو سیستولیک های پیچ بلونگ مرمر دی واسط مرمر است مثل کرشندو یک قسم واسطش میباشم های پیچ است و همچنان بلونگ مرمر است اگر در مایترال ریگورجیتی باشم ما در اپکس میشیم جاهاش ما قبلا یعنی صفحه دیگه ما گفتیم که نه صفحه بنزولی پنجم بود اپکس قلبی بود که تمامش موجود مایترال میشد گفته بودیم و همچنان گفتیم ردیتو هکسیلا میکنه که چی هست داکسیلو هیچ میکنه ردیت کنه و اگر گفت ترکسپید ریگورجیتی باشه باز چی است یا خود ترکسپیدریوم چی میشه شوینده میشه در کلینیکال کولریت یا همو اسوسییشن های از اینکه مایترال ریگورجیتیشن often due to ischemic heart خب دیگه چی است میگه چرا مایترال ریگورجیتی میکنه دلیل کلینیک یا کمک نسبتا کلینیک بهش آورده که گفتم مثلا یک مریض است پوست مای هستم ایده کامپلیکیشن های مای میاد پوست مای است وقتی می ونتریکل چی میکنه ونتریکل هست اینجا اینفکشن میکنه می ونتریکل از اینمی والا منشأ میگیره این حالت اینمی والا چی میکنه در اینجا از اینجا سست میشه وقتی که اینجا نکروز اینمی خود دیوارش که چسبیده به نیست دی قسمت هیچ کده وقتی که دی مای امین نکروز صورت گرفته و مای قلبی صورت گرفته اینجا چی میشه این والا از خود مثلا یک چی میکنه یک شولی یا ریلکسیشن برای ایجاد میکنه چون بعد حالت چی باشه حالت بندش باید تقلص کنه و در حالت مثلا ریلکس میکنه تقلص کنه نمیکنه بس تو نمیشه ریگورجیتی میشه دلیل چی گفته مثلا ما پرولپس است که بالا رو گفتیم لفنتریکال دایلیشن است که دایلیشن ها امیل لفنتریکال که نقطه مثلا بسیار زود انتو کلون است تو ارتقا کی کلون میشه باید یک حالت نورمال و یک حالت چیزی برای خود بگیرم یعنی مثلا یک حالت باشه که آماده تقلص باشه و مثلا دایلیشن فقط سیستول دایلیشن باید بکنه در حالت دیوستول شد در حالت دیوستول باید دایلیشن بکنه کی پر شوه در حالت سیستول باید بند باشه در حالت سیستول چه یک قسم دایلیشن داره یک قسم مثلا شل از حالت شل گرفته سکشن میشه ولوم کسته درست بند شدن نمیتونه چی میکنه این قسم طرف ریگورجیتی قسم باز باقی میمونه تو مثلا دایلیشن خود الکتریکال در هنگام سیستول تو برای خود والا معلوم میشه که البته حالت دیاستول است بازم اون خودم تر باز باقی میمونه برای که پر از اوورلود است دیگه برش دیگه کدوم حالت گفته که الکتریکال دایلیشن است چون روماتیک هارت فیبر است که اینجا روماتیک هارت فیبر که تمام والا قلبی توسط در مایکروبیولوژی یادتون میشه که استفیلوکوکس چی فرانجایتس سپتوکوکس فرانجایتس که بود و میامد دمی خود اکثرا چی میشد مثلا میتفلای که گرودات میشد اینا میشد این خود از این مولکول مرکوری چه قسم صورت میگیره که می خود میکروب که باعث شده بود این پروتئین تولید میکنه و یک پروتئین در خود وال قلبی می باشه مایترال و این مثلا ایمن سیستم اینمی پروتئین نمیشناسه که مثلا در ساحه قلبی است در ساحه خود از میکروب است وقتی که اومد پروتئین در هر جای بدن که باشه رو پیدا میکنه از بین میبریشه حالا در وال قلبی همین پروتئین قلبی رو از بین میبره باعث میشه که مو وال قلبی چی میکنه مو خود این میکنه چه که مو وظیفه خود درست جو کردن نمیتونه باعث میشه که چی کنه مو مریض رایت هارت چی پیدا میکنه روماتیک هارت دیزیز پیدا میکنه و اکثر گفته که در سوال اکثر که میته برای از این مریضا میگه که اینا مثلا از ایمیگریشن های بیرونی اومدن چون خود امریکا که تمام از این انسیدنس و پرولنس تمام چیزای اینا که تحقیق میکنن ریسرچ میکنن تمام از این چی شده از بین رفتن ایره مثلا پیش از پیش پرونشن میکنه نمیمونن که به مرحله برسه که این پروتئین قلبی هم از بین بره ولی ایمیگریشن هم میباشن اکثرا مثلا میگه از چاینا میره از مثلا از افغانستان مثلا میرن ایمیگریشن کردن اونجا آدم وقتی که دیده میشه باز دلیلشون چی میکنه روماتیک هارت برش میکنه دیگه چی ماتریال خود اینجا بودیم گفتیم کی بود دیگه تراکاسپید ریگورجیتیشن بود که گفتیم تراکاسپید ریگورجیتیشن همیشه از باعث رایت فیزیکال دایلیشن ها یعنی چیزو همچنان میبینید تو پرمننت پیس میکر ریپلیسمنت هستم همچنان هم میتونه که باعث ریپلیسمنت پیس میکر ها هیچ کنم در طرف راست است نه در طرف راست قلبی اسینودی وینودینو اسینود خود اسینود عموما شی پیس میکر که از طرف راست هستم اگر مثلا ریپلیسمنت اکسن در وجود صورت میگیره باعث میشه که تراکاسپید ریگورجیتیشن کنه همچنان گفته که مادر ریگورجیتیشن و تراکاسپید ریگورجیتیشن دوی از اینا انفکتیو اندوکاردایتس چی میشه دیده میشه خود دلیل واسه پذیرم فهمیدیم حالت سیستولیک بود و همچنان های پیچ بود بسیار زود آواز بلند در وقت سیستول حالا سیستولیک در هنگام سیستول هیچ آواز باید شنیده نشه چرا وقتی که قطع تخلص میکنه آواز دیگه
شونده نمیشه، ولی اینجا دستما و والوایی که میگم اما بسته نمیشه، باعث میشه که تو یک شونده شوه. خب دیگه mitral valve prolapse. دیگه mitral valve prolapse گفتیم مشکل انتوشاتیک به طرف بالا بودن میسخنی. هیچ قسم است. اینا گفته lead crescendo murmur with mid systolic click. دنگم وسط السيستول هستم. هیچ قسم است. سیستول انتو مثلا خونه خب بیرون میکنه، قلب انت مثلا یک رقم مثلا اینجا ایمیجین کنین امریکا که مثلا این قسم حاجه قلب این قسم میباشه چی میکنه هیچ است انتو به طرف بالا رفته خب وقتی که سیستول میکنه قلب باید چی کنه خونه بیرون کنه ولی چی میکنه به طرف بالا در مد سیستول وقتی که در وسط السيستول ما یک آواز را میشنویم که چی است کرشندو است یعنی بلند است مد سیستولی کلیک در وسط السيستول چی کنه یک کلیک ایجاد کنه یک آواز ایجاد کرده این واسه شسته اما قسمت کرشندو دیکرشندو از خدای ورتیک استنوز بود از ریگورژیتیشن دو والو تراکسپیت مایترال که بود چی بود های پیچ بود و چی بود های پیچ بود همچنان هالو سیستولیک بود دست سیستول شده میشد این چی است مد سیستولیک شده میشد اکرز افتر کروتید پالس که اکثرا چی میشه بعد از کروتید پالس ایجاد میشه مثلا وقتی که میخوایم پالپیت کنیم چی است در کروتید امر کروتید ایجاد میکنیم ما فالو میکنیم تعقیب میکنیم وقتی که میکنیم و در اون زمان چی میشه بعد از کروتید ای چی میشه یک آواز میده خب دیگه گفتیم که مثلا سیستول شد چی کرد این به طرف یک بکاپ ایجاد کرد یک آواز ایجاد نرمال لب دب باید میکرد که خونه چی میکرد بیرون میکرد سیستول سال باید بیرون کنه یک آواز این آواز دیگه چی است این آواز دیگه است از این میخواد مایترال valve prolapse است که اگه امرای وصفش مثلا میگم که یعنی انتو یک مریض است یا بس که یک کلینیکال ریکورلیت بس میته که مثلا یک چیز مثلا از اینجا میگم مایترال valveش چی کردم رپچر کردن باز بر ما میگه که چی است ماکسیماتوس دیجنریشن مثلا داره این امراض مربوط نام دیگه از این مرض است که دنیا میگیم یا مثلا کنکتیو تیشو دیساردر می داشته باشه در اونجا که مثلا ما این دکتری چی میکنم تعقیب میکنه فیزیکال اگزم میکنه کلش میگه مایترال والو که خب چی میگه که متسیستولی کرشندو کلیک دی ایجاد میشه و این که واسه چیز افتر کروتید پاس میباشه بس هرت خب چون دمایترال است اپکس چی میشه شونیده میشه خصوصا است لاودست جست بیفور استوم قبل از استوم پیش از اینکه نمی آواز اورتا و پولمونری بس شوا که استوری ایجاد کنه پیش از او این چی کده ایجاد شده متسیستولیک پیش از ایجاد شده وقتی که لب دب که میکنه خب ما میفهمیم که دب کت مثلا بس شد خب از اس دو بود اینی از اول بود خیلی دواسط از اینکه ایجاد شده و بعد از او باز اس دو ایجاد میشه حتما کدام گپ است باز میفهمیم تقریبش که میکنیم میبینیم که بعد از کروتید هم یک قلب ایجاد کرده در زمان باز فهمیده میشه که چی است این mitral valve prolapse میباشه گفته usually benign است but can predispose to infective endocarditis اکثرا گفتم این مریضا از باعث infective endocarditis ایجاد میشه can be by خب میتونه گفته که چی باشه کورد تنتینی گفتم مثلا مو اینی وال قلبی است این قسم مثلا وال باشه این قسم چی کاستم که بنام کورد تنتینی که در باز شدن بسته شدن خود وال کمک میکنه گفته حتما اون رپچر میکنه باشه یا مثلا مایترال نیورال دیس جنکشن می باشه خود مایترال می خود وال مایترال کسی یک دیس جنکشن می بینشون تو به شکل منظم باید مثلا جنکشنش منظم باشه به شکل دیس جنکشن می باشه یا ماکسیماتوس دیجنریشن کی گفتم ماکسیماتوس دیجنریشن از باعث این اکثرا چی است نام دیگه زیرا ماکسیماتوس دیجنریشن برشات میکنه اکثرا از باعث امراض کنکتیو تیشو ایجاد میشه چون وال قلبی هم از کنکتیو تیشو ایجاد میشه وقتی که دمی مشکل دونه کنکتیو تیشو موجود می باشه در کنکتیو تیشو این دیگه باز منونم که مثلا این قلب سیر غرض نگیره اینجا دیگه قلبم کنکتیو تیشو مشکل پیدا میکنه خب خود اینجا گفته که اکثرا میگه که به شکل کورد تندینی اکثرا پرولپس میکنه یا اینکه مایترال پرولپس ایجاد میکنه مثلا کورد تندینی رپچر کرده کرشندو مت کلک ایجاد شده اینا در ونتریکولار اینمی بین دو دانه ونتریکل که فلو وجود داره یک رو وجود می داشته باشه که این چی کنه خونه از یک طرف به طرف دیگه انتقال بده وصفه چی هستم میگه وصفه که است ویزی اکثرا میگه کانجنیتال هستم وصفه هالوسیستولیک هارش ساوند مرمر است به شکل هارش ساوند و هالوسیستولیک میشه لاود است تراکاسپیت یا دست هیت تراکاسپیت بسیار زیاد های شنیده میشه دلیلش چی هستم وقتی از یک صاحب ونتریکل هستم چرا تراکاسپیت زیاد شنیده میشه چون که این به طرف چپ چی میکنه به طرف راست میره فلور دو طرف زیاد کردم کانجنیتال است گفته هر قدر که اینمی سوراخ که ویزدی هر قدر کلان باشه مرمر بسیار کم میشنویم ولی هر قدر که سوراخ کلان خرد باشه مرمر چون بسیار بتنگی از یک جای تنگ مثلا فلو چی شما بیرون شما بسیار زیاد با مشکل شنیده میشه یک آواز ایجاد میکنه آواز اینجا مترسه هر قدر که مثلا ویزدی سوراخش تنگ میباشه این باعث میشه که چی کنه ویزدی مرمرش بسیار زیاد بلند باشه لاود باشه که اینجا چی گفتم قسمت امر گفتم خب میبینیم این چی شد تمامش مربوط سیستولیک مرمر شد که اینا گفتیم اینا میبینیم دیاستولیک مرمر کدام حالت هست که دیاستولیک چی میکنه مرمر بشنویم در حالت دیاستول باید ایورتیک پولمونری بسته باشه نه وقتی که اینایی باز باقی میمونه کدام اکثرا باز که باقی میمونه ریگورژیتیشن است اگه از این عبور میکنه استنوز است در کدام حالت
ما در دیاستول نیاز داریم که کدام وال باید باز باقی مونه. در ما میگیم مایترال باز رکسپیت است که باید باز باقی مونه. اگر مثلا نمیمونه در حالت دیاستول حتما استنوتیک کرده باز اونجا مرمر ایجاد میکنه. کدام وال باید بسته باشه این تا است امر پلمونری وقتی که اینو پس نمیشه دیگه چیز ریگورژیتیشن ایجاد میشه. برش میگه که early diastolic decrescendo high pitched belong murmur best heart at base of the heart and root of in دیگه یک کلمه دیگه گفتم که دیگه است root of the heart دیگه چی است دیگه شو میشه. یعنی چی؟ یعنی طرف left upper right upper sternal border هست ولی ای دیاستولیک مرمر است و چی است ای به شکل روت اف هرت است و همچنین اینجا دیکرشن است. ای واسه گفتم لفت استرنال بوردر هنا گفتم والفولار دیزیز اکسن چی است اورتیک روت دایلیشن اور لفت استرنال بوردر والفولار دیزیز. لفت استرنال بوردر مدام قسمت بالا اینجا گفتیم اگر در لفت استرنال بوردر در حالت دیستول ایجاد میشد چی میشد؟ در حالت دیاستول ایجاد میشد چی میشد؟ گفتم در دیاستول اگر طرف رفت ایجاد میشه ما میگیم که چی است ریگورژیتیشن دو دانه وال قلبی است. اینو برای شما مثلا شاید سوال پیدا شد که خود گفتی که ایورتا طرف راست شده میشه ولی حالا باز طرف چپ چرا اومدم. دلیلش است که در خود نقطه اکثرا ریگورژیتیشن کس خوب بکاپ میکنه فلو بکاپ کرده در خود نقطهش که مثلا طرف راست میباشه والف در اونجا شونیده نمیشه نسبتا پایینتر شونیده میشه پس در مساحه خودش شونیده میشه چون بکاپ کردم. خب فلو مربوط فلو خون میشه در قسمت پایینش پس در مساحه خودش شد پس در مساحه خودش که لفت است در شد شونیده شد. ام پولمونری هم چی میکنه؟ پولمونری هم نسبتا به طرف چپ چی میکنه سرشون مقسم است. من طرف چپ چی میشه شونیده میشه دمو ریگورژیتیشن به طرف چپ اکثرا چی میکنه آواز میده. خب ببینیم در قسمت ریگورژیت خواهی چی گفتم اینا گفته که چی باعث میشه مثلا اینجا گفته بایک اسپید است یا مثلا اورتیک والف بایک اسپید میباشه اندوکاردایتس میباشه اورتیک روت دایلیشن است که خود اورتا بنابر حال دلیل مثلا روت دایلیشن ها داره یا مثلا گفته که اینجا چی میباشه روماتیک هارت دیزیز است یا هر مشکلی میباشه. دیگه روماتیک هارت دیزیز نیست. خب یه چیز گفته که واید پالس پرشر پستول شات فیمورال پالس یا پالس سیگنال بیدکسن گفته این پالس زیاد است واید پالس پرشر میباشه. واید چقدر بود که گفتم فاصله بین سیستول دیاستول منفی میکنیم بازو پیدا میشه. اگر مثلا ماینس میکردیم اگر زیاد فاصله میداشت با هم دیگه زیاد مثلا 180 میبود و منفیش میام از 60 بسیار داد فرق میکنه. میگفتیم واید پالس پرشر است دیگه میباشه و فیمورال پالس میباشه چون گفته که نیل بیت از نشون میده پالسشون به اندازه میباشه. دیگه گفته که هایپر دینامیک پالس and head popping when severe and chronic can progress to left heart failure. خودش گفته که به شکل کرونیک اگه میشه هارت فیلر ایجاد میکنه اگه مثلا وزن خود حالت امی مرمر به اندازه میشه که مثلا یک لرزش سر برای هارت پاپینگ ایجاد میکنه. دیگه در مایترال استنوز است در حالت دیاستول باید چیکار مکمل باشه خون به طرف لفت ونتریکل بیاره که اینجا گفتم در فالو بای اوپنینگ استامپ است که اینجا باید بعد از استروکی ایجی میشد بسته میشه تا پولمونری ای باید چی کنه دیگه منظم خون خود بیاره باید لفت ونتریکل بعد اینجا چیزا اوپنینگ استاپ شنیده میشه که دلی رامبلینگ مت تو لیت مرمر لو انتروال بتوین اس 2 اند او اس. خب اینجا چی میگه هدفش چیه میگه که وقتی که اس 2 خوب بسته شد مکمل چی میکنه باید مقدار زیاد خون کنه بالا ونتریکل بیاد هیچ آواز دیگه شنیده نشه. بعد اینجا خب گفتیم یک بندش هست یا یک تنگی هست این تنگی باعث میشه که این چی میکنه میخونده مو تنگی چی میکنه میخورن انتو مثلا یکی مثلا مقدار زیاد آب چی کنه از یک تنگی عبور کنه اون قسم خونم از این خوب چون مایه سردش یک آواز ایجاد میکنه. اینجا میگه اونم رو بنام اوپنینگ استاپ یاد میکنم که هر قدر میگه یعنی فاصله بین اوپنینگ استاپ اینی فاصله اینی تو دانه هر قدر که میگه کم باشه سیویریتی از این مشکل زیادتر میباشه. و گفت که لیت اند هایلی اسپسیفیک اسکوئل تو ار اف chronic mitral stenosis can result to left edge خواهی هدفش چیه؟ زمین mitral stenosis هستم هر قدر که میگه بندش ده ساحه mitral باشه با ما اندازه اتریوم چون خود کلان میسازم چون فشار لفت اتریوم که به اندازه است که تا از لفت ونتریکل که زیادتر میشه و این باعث میشه که یک سندروم به نام آرتر سندروم ایجاد کنه که ما در اولای آناتومی خوندیم آرتر سندروم که لفت اتریوم بسیار زیاد کلان شده در خلف زی مجاورت یا امو باوندریز ازی که یکیش ایزوفگاس است که بالا از ایجاد میکنم ایزوفاجیت چی ایجاد میکرد گفتم یکی که مشکل چی بود که دیسفاژیا بود همچنان گفتم دیسمیا بود هموپتیزیس بود رایت هارت فیلر بود چون که این خو هیچ وقت رایت اتریوم به خود نگان رایت لفت اتریوم به خود نگان نمیکنه تمام از اینا بکاپ میشه از پولمونری از طریق پولمونری چی میکنه تمام از اینا بر رایت اتریوم میره بعد اونجا ایجاد میکنه. اینجا میگه opening stop due to abrupt half of left motion to the diastolic after rapid opening due to fusion of left steps. خب اینجا گفته که تمام مشکلات از اینا چی هست که مایترال استنوزیس یک اوپنینگ استاپ که ایجاد میکنه میل فلیت یا موشن یا حرکت از اینا در هنگام دیاستول باید چی کنم هدفش تمام موضوع رو گفتیم که اینجا راه بند است خون مقدارش میخواد که بیرون بره ولی ونتریکل بره ولی نمیتونه در زمانی که نمیدونم راه بند میخوره یا آواز ایجاد میکنه که لفت اتریوم گفتا پرشرش بیشتر از لفت ونتریکل میباشه دیرون دیست در حالی که تو نباید باشه. یک چی مرمر دیگه است کو اون کانجنیتال است ماشین لایک مرمر برای گفتم میشه که پاترن دکتوز آرتریوز در این حالت ایجاد میشه.
همیشه همی مرمرایی که مربوط چی میشه بیولوژیک کاندیشن ها باشه همیشه اونها تمامشون به شکل کانتینیوس است. هیچ کدام از اینا مثلا بند نمیشه، قطع نمیشه که مثلا میگم یکیش دسپنشن بند شد دیگه اکسپایریشن مون نشنیدیم، یکیش مثلا دسیستولی جاش دیگه دیاستولی همینطور مثلا کانتینیوس میشه. کور بنام ماشین لایک مرمر مثل ماشین اکثر مثل ماشین کلشی وری صدا میده. استاتوسکوپ میمونیم تمام از اینا این کاستا گفته ایده کجاش شو ده بیس اف هير شو ده میشه بیس هير لفت. خب ده کجا گفته که اصلا موقعیت ده کجا هستن این بیس نیست. بیس هير ده کجاش ده میشه ده انترفنتریکولار ده صحیح انتر انفرا کلاویکولار ده صحیح کلاویکال ده قسمت پایانی کلاویکال شو بخاطر اینکه سايره بالمنري ويورتا اون طرف میشه. فکر کوکه اورتام خاص بالمنري مزم جو ادم جو بود ولی ده بین از اینا یک چی است یک چی میباشه یعنی اینو مایده خانه بدی کاندیشنشانی که یک رامی داشته باشه. وقتی رامی داشته باشه این چی میکنه اون از اورتا مکمل به اورتا به این بیامده میره با شکل چی ایجاد میشه و ده انفرا کلاویکولار ده انفرا کلاویکولار چی میکنه این شنیده میشه و بلاودست بازم اگر چه مثل ماشین لایک مرمر از کانتینیوس هست ولی بازم اینجا گفته کانتینیوس یعنی یک به شکل دوامدار میباشم ولی بازم لاودست ده اس 2 هستم ده اس 2 یعنی وقتی که اینمی والای قلبی بسته میشه اینجا یک باید بسته شه و هیچ آواز ایجاد نکنه مکمل فلو به یک راه خود مثلا این برای خود میره برای خود میره کدام از اینا ایجاد نمیکنه ولی بعض از تو وقتی که بسته میشه بازم یک صدای مثل ماشین ور ایجاد میشه ماشین لایک میباشه کول باز برش میگه که چی است بعض توشون خواص کانتینیوس میبینن باز میگن که این چی است پی دی است گفته که often due to congenital rubella اکثرا are prematurity که ده اکثرا ده خانمایی که طفلایشان پریمچور میباشه مثلا نوبر حد دیابت میباشه مشکل میباشه پریمچور تولد میشن یا مثلا امی قبل از پرگننسی اینی واکسینه MMR میزل مامس روبیلا اینی رو نمیکرده باشن و وقتی که بعد از اینا چی میشه دیده میشه مثلا در جریان حمل خود یا در جریان پرگننسی بعد از اینا یک آرترایتس خفیف یک فلو لایک سیمپتوم از اینا چی میکنه روبیلا مثلا از اینا میگذره ولی بالای طفلشون چی میکنه پی دی ایجاد میکنه که دلیلش هم گفتم گفته که میتونه به شکل پی دی ایجاد شه و مثلا در جریان پرگننسی مثلا بهشون میگه که کنین آی جی که مثلا تست میشه باش میگه که ضرورت با چی نداری واکسن نداری چون یک دفعه سر تو تیش مثلا اگه آی جی اکیوت کاندیشن باشه برای این چی باشه در جریان حمل خود مثلا اگه اینی پوزیتیو میاد این نشان میده که این دمی جریان چی داره مثلا روبیلا گرفته شه و بعد از این بعد آماده پی دی باشه چون پی دی به طفلش چی میکنه ایجاد میکنه. خو یک در نوتش یک نمونه جور کرده گفته you need a pattern for the machine این قسم است که پتن ماشین یعنی که باز است بین پولمونری و اورتا یک حالت باز ایجاد می باشه که شکل چی میکنه ماشین لایک مرمر یک کانتینوس ایجاد کنه میتونه. خب این بود مرمره قلبی بود که گفتیم در حالت سیستول دیستول بازم مثلا تا جایی که مثلا من تونستم ایده ایمیجین کردم که مثلا فهمیده شدم ولی این اگه خوب است که مثلا زیادتر شنیده شد وقتی شنیده شد در یورد آنلاین که تمام از اینا هست ولی بازم من ویدیوش هستم من در گروه شیر میکنم چون میبینیم که صفحه دیگه خب صفحه دیگه رو زود میبینیم باز دیگه روز چون روز قصد بود که یوم باید خلاص میشد که چون این درس دیگه باز شروع میشد. خیر امروز اینی صفحه که مکمل دیگه کل از هر خط از یک دلیل داره بر خود که باید گفته شما برای خود مثلا منطق مثلا با منطق مثلا گفته شما که آخه اینجا سیستول است باید بسته باشه وقتی بسته نیستم چرا باز باقی مونده دلیلش چی بوده و کدام اگر ترکسی بود چی حالات باعث میشه اگر ریگولیتیشن بود کدام حالات است اگر مثلا تو امر خود ایمیجین کنیم مثلا آوازش ببینیم این قسمت ها را زیادتر اکثرا که ببینیم بازونه واضح کلش معلوم میشه که دلیلش چی بوده. خب میبینیم در اینجا یک چی میکنیم ریویو میکنیم مثلا روز بعدی بخیر یکی ما چی داریم مایکار داریم که اکشن پتانسیل داریم که مربوط به ونتریکل میشه و که ما پیس میکر داریم که پیس میکر خودش هم اکتیو مثلا مربوط زیاد میشه. این حالا ما چندین فیز را داریم که ونتریکل وقتی کانتراکشن ها میکنه یا مثلا نمی حالت دیپولارایزیشن میرسه و ریپولارایزیشن میرسه چندین فیز وجود میشه. حالا گفتیم مثلا مایکارد که این قسم به شکل چی میباشه منفی میباشه مثلا ما در اینجا این گراف رو میبینیم منفی 85 است. خب در منفی 85 اینجا میباشه وقتی که در منفی 85 میباشه اینجا وقتی که سودیم میبینم میگه وقت استراحت قلب خراب شده باید چی کنم دوباره دیپولارایز کنم سودیم رو چی میکنه داخل میکنه فیز زیرو باش گفتم میشه که این قسم جور میکنه میبینه زیرو تام چی میکنه دفعه دیپولارایزیشن کرده فیز زیرو این دفعه شد بالا شد چون دیگه هیچ مثلا تو مجال نیست که بعضی یک پلاتو ایجاد شه بعضی تایم ایجاد شه چون سودیم وقتی که داخل میشه بسیار به شدت داخل میشه ولی چی میکنه از منفی 85 دفعه به طرف صفر و اون طرف با طرف مثبت شدن میبره مثلا ببینید این پایانا که مثلا در گرافش ببینید مثلا منفی 85 منفی 80 داخل منفی 50 منفی 20 بالاخره چی میکنه صفر و مثبت 10 و مثبت 20 به اون طرف میرم یعنی چی شد مثبت شدن رفت حالا که میبینید مثلا فیز زیرو بتنی ده فیز 1 کاست وقتی که دید که این بسیار زیاد مثلا دیپولارایزیشن شد سودیم میبینه داخل از داخل میگه که من خیلی بیرون میشم هیچ میکنه این بیرون میشه
باید چی کنه 4 تا حجره باز دوباره اگه مثلا این سودی هم تو باقی بونه خب قلب کانتراکتیلیتی هم تو کانتراکتایل باقی بمونه هم تو تقلص باقی بمونه و کالات فتیگ ایجاد میکنه باید چی کنه پس دوباره ریپولاریزیشن کنه پس دوباره آمادگی ها صورت بگیره که چی کنه پس دوباره ریلکس شوانی اینا پتاسیم چی میشه بیرون میشه وقتی که پتاسیم بیرون میشه این عین زمان کلسیم دوباره چی میکنه از اندوپلازمیک رeticulum پس چی میکنه این داخل حجره میشه پس کلسیم داخل میشه و این باعث میشه که چی کنه یک مقدار ابی خود کانتراکتیلیتی بین مثبت و منفی باقی میمونه نه مثلا این قسم بالا میره بیخی به شدت پایان نمیاد این بالا میره اینا تو بالا میره چی پایان میاد این قسم نسبتا پایان میاد یک دفعه پلتوری ایجاد میکنه یک صفحه اینطور هموار ایجاد میکنه مثل که اینجا ایجاد شده این قسمت ایجاد میکنه این از باعث چی میشه دلیلش هم از باعث مو بیرون شدن پتاسیم بود که پایان شد ولی پس داخل شدن نه چی بود کلسیم بود داخل حجره داخل حجره مثلا این حجره است پتاسیم بیرون شد کلسیم داخل شده بس دوباره کلسیم دیگه چی میکنم یا که دوباره کلسیم برش دروازه بسته میشه و پتاسیم دیگه در حالت خارج شدن است پتاسیم تا که میتونه خارج میشه و باعث میشه که امی خود مثبت شدن قلبی پس دوباره به طرف منفی بیاد و قلب چی کنه به غلط رست بیاد که نده فیز ماتریکس مکمل رست میکنه و پتاسیم بیرون میشه ولی در فیز فور باز گفته که اینجا مکمل پتاسیم که اصلا نوزان یک پرمیبیلیتی داره بر خود که چی کنم داخل بیرون شوه مثلا پتاسیم بیرون شده میتونه نوزان در فیز فور تو زمانی که این چی کنه به من تا منفی 90 هم که میباشه تا منفی 90 این زمان هم که میباشه این چی میکنه پتاسیم پرمیبیلیتی داره که بیرون داخل شده تو زمانی که به منفی 85 که میرسه باز دیگه چی میشه پتاسیم کدام داخل خارج رفتن نمیتونه یک صفحه هموار ایجاد میکنه و قلب به طرف دیپولایزیشن میره دوباره چی میکنه یک رست ایجاد میکنه و پس چی میکنه کانتراکتیلیتی خود ادامه میده خب این بود درس امروز ببینیم کان به نظرم خوب است یک ریویو کردیم باز خط خانیش دیگه روز میکنیم و بعض موضوعات که مربوط به میشم نسبتا چی است مهم است چون به دوای آنتی اریتمی پس دوباره ذکر میشه اما از اینا پس ریویو میشه از خاطر دیگه یک بار دیگه بخاطر اینکه مهم است باز سبوی تکرار میکنیم ریپلی میکنیم و انتو باز پیش میریم